بعد از اینکه آرماتورهای بالا و پایین تیرها رو قرار دادیم، میایم تو مرحله خامود گذاری. برای هر تیر باید ببینیم چه تعداد خامود و چه اندازه‌ای به خامود نیاز داره. مثلا همین تیر شماره 1 اینجا میبینید، میایم توی نقشه نگاه میکنیم، اینجا بهمون داده گفته دو تا سکشنی که اینجا شما میبینید هر دو 45 در 50 هم هستن، خامودشون فی 10، یعنی قدر خامود 10. معمولا توی ساختمونا یا از خامود 8 استفاده میکنن یا خامود 10 استفاده میکنن و به طور متداول از هم قطر میلیگر 10 برای خامود استفاده میکنن. اندازه خامود چجوری محاسبه میشه؟ این ستونه 45 در 50، کاورش هم که بهمون گفته 5 سانت. پس ما اگه 5 سانت از این ور و 5 سانت از این ور کم کنیم، یعنی 10 منهای 45 میشه 35. پس پشت تا پشت این خاموده میشه 35 سانت و این سمت خامود 50 منهای 10 میشه 40. پس ما یه خامودی نیاز داریم با ابعاد 40 در 35 پشت تا پشت این خاموده، یعنی از پشت میلیگر شروع میشه تا پشت میلیگر بشه 35. از این ورم پشت میلیگر تا پشت میلیگر خامود بشه 40. اینجا اندازش رو به دست آوریم و قدرش رو، تعدادش رو چقدر نیاز داریم. تو این تیره بهمون توضیح داده، گفته اولین خامود از 5 سانتی متری ستون شروع میشه. کلا توی ساختمون اولین خامود همیشه از 5 سانتی متری پایین ستون یا بالای ستون و توی تیرها هم از 5 سانتی متر بر تیر شروع میشه. پس ما اولین خامود رو 5 سانتی متر از لبه ستون فاصله میدیم و شروع میکنیم و از 5 سانت بعد به طول 1 متر گفته 11 عدد فی 10 ادساین 10، یعنی 11 عدد خامود با قطر 10 سانت و فاصله شون هم هر 10 سانت از همدیگه باشه. این تا طول 1 متره و از 1 متر تا 5 متر گفته 25 عدد خامود قطر 10 ولی فاصله شون 20 باشه. دوباره اون ور تیر به همین صورت، یعنی از این ستون که شروع میشه تا این ستونه، این سمت ستون دوباره به فاصله 1 متر گفته 11 تا فی 10 هر 10 سانت. معمولا توی ساختمونا ابتدا و انتهای تیر فاصله خامودها کمتره، وسط فاصله خامودها بیشتره. دوباره این قسمت که ستون شروع میشه تا ستون بعدی به همین صورت، ابتدا و انتها فاصله خامودها 10 و وسط فاصله خامودها 20. خب ما با توجه به تعداد خامودی که نیاز داریم و ابعاد خامود سفارش خامود میدیم، خامود رو به صورت آماده خریداری میکنیم، یا میتونیم اگه تعداد خامود زیاده توی کارگاه به صورت دستی یا با دستگاه خامودزن خامودها رو آماده کنیم. بریم توی نقشه دیگه هم نگاه کنیم و اینو بررسی کنیم. توی نقشه بهمون گفته ابتدا و انتهای این تیره 8 تا خامود با قطر 8 و فاصله شون هم چقدر باشه؟ 8 سانت باشه از همدیگه. انتهای تیره هم به همین صورت. اینو نوشته 85 سانت، یعنی ما از ابتدای این ستون شروع میکنیم یا ابتدای این تیر شروع میکنیم به طول 85 سانتی متر و این تعداد خامود رو جا میدیم. اینجا هم به همین صورت به طول 85 سانتی متر همون 11 تا خامود 8 با فاصله 8 سانتی متر. قسمت وسط رو گفته 114 عدد خامود با قطر 8 با فاصله 8 سانتی متر. یعنی توی این نقشه برای ابتدا و انتهای تیر و وسط تیر فاصله شون عین همدیگه است، 8 سانتی متر و بیشتر بهمون نگفته. اما مثلا توی تیر پایینی گفته 33 عدد خامود قطر 8 با فاصله 6 سانتی متر ابتدا و انتهای تیر که طولشون میشه 195 سانتی متر رو پوشش میده تعداد خاموده. اما وسط تیر گفته 77 تا خامود قطر 8 و فاصله شون باشه 9 سانتی متر از هم دیگه. اینجا وسط و ابتدا و انتهای تیر متفاوت بهمون داده. پس شما باید توی نقشه این موضوع رو دقت کنید که ابعاد خامودتون چنده پشت تا پشت خامودتون، دوم اینکه چه تعداد خامود نیاز دارین و سوم اینکه نحوه چیدمان خامودها وسط و ابتدا و انتهای تیر به چه شکل از همدیگه باشه. حالا میریم روی پروژه که روش اجراش رو ببینیم. خامودها رو میشه به دو طریق ساخت. یه طریق استفاده از ابزار دستیه که یک صفحه مثل این داره و یک اهرمی داره که اهرم میاد دور اون محور خودش قرار میگیره و بعد میایم با توجه به اندازه خامودی که میخوایم بزنیم، مثلا تو این پروژه اندازه 40 اگه میخوایم بزنیم اندازه 40 رو میگیریم و یک تخته یا میخی رو میکوبیم که بدونیم میلیگرد اون یا آرماتورمون تا کجا ادامه میدیم که طول 40 رو بهمون بده. اندازه 40 هم دقیقاً از اینجایی که دوستمون اشاره میکنه باید اندازه بگیریم، یعنی از لبه اون اهرمه.
ابتدا میایم اون خم اولیه رو میزنیم که توی نقشه معمولا برای میلیگر 10 بهمون میگن 10 سان باید خم خاموت بخوره. این خم باید خم 135 درجه باشه. بعد آرماتور میایم تا جایی که اون میخو کوبیده بودیم و طول خاموت ما بود. یه خم 90 درجه میدیم. دوباره تکرار میکنیم خم 90 درجه. در انتها معمولا بعضی از پیمانکار میان خم 90 درجه میدن، ولی باید میلیگر رو بیاریم بالا و دوتاشو خم 135 بدیم. حالا تو این یکی دوتا خم 135 رو با هم میبینیم. اینجا اگه آرماتور رو بیاییم بالا و دوباره خم بدیم میشه خم 135 درجه. سنجاقی هم دقیقا مثل خاموته، یعنی وقتی که آرماتورش رو برش دادیم یه سمتشو خم 135 میدیم و بعد اون انتهاشو خم 90 درجه میدیم. به همین راحتی میتونیم سنجاقی رو توی کارگاه بسازیم. ارتفاع سنجاقی دقیقا مطابق ارتفاع خاموتش میشه. با دستگاه خاموتزن هم میتونیم خاموت ها رو درست کنیم. این دستگاه معمولا دو تا پدال داره. یه پدالش وقتی فشار بدیم خم 90 درجه میده و یکی از پدال دیگهش خم 135 درجه میده. به همین راحتی میتونیم خاموت ها رو با این دستگاه بسازیم. اگه هم نخواستیم توی کارگاه خاموت ها رو آماده کنیم، میتونیم به صورت آماده از آهن فروشی ها که خودشون معمولا دستگاه خاموتزن دارن و خاموت ها رو اونجا آماده میکنن میتونیم خریداری کنیم و بعد حمل و نقلش کنیم به کارگاه و اجرا کنیم.